سلام به چنل سان انیمه خوش اومدید. امروز انیمه‌ای که میخوام بهتون معرفی کنم بهترین انیمه کمدی که میتونید ببینید. اینقدر این انیمه زیباست و چشم‌نواز نیست چون کیفیتش مال 1999 ولی کمدی به شدت عالی، بدون سانسور کمدی میکنه. اصلا ببین تا اینجا بهتون بگم، معلمیه که سیگار میکشه، شخصیت هستی، سیگار میکشه، مجله میخونه، بازی میکنه، گیم میزنه، اصلا همه چی از غیر از معلم. و اونقدر شما به شخصیت های فرعی که این معلمشونه قبطی میخورید. جی تی او واقعا به شخصیت های فرعی قبطی میخورید. عوض این انیمه قشنگ و شاهکاره. جدا از کمدی بودن این انیمه، یه جایش به شما نشون میده که شاید معلم نتونه خوب درس بده ولی یه کار میکنه که دانش آموز براش همه کار کنه. همین معلم که بدون درنگ میپره از یک ساختمون بلند تا دانش آموز نجات بده و موقعی که میفته معلم میمیره، استخونش میشکنه، نه هیچ اتفاق براش نمیفته، ماشین زیر پاشو خورد میشه. اصلا اونیکاوازا اولش اوه شخصیت اصلی یه سور به بروسلی زده، یه تک به انیمه های رزمی زده، سیگار میزنه، مشروب میکنه، گیم میزنه، مجله میخونه. مجله خوب نه اصلا همچی فکر نکنید. کمدی شاهکار این انیمه که اونقدر خوبه که میتونه شما رو تا مرز روده بر شدن از خنده چیز کنه. اینا رو یه بار گفتم که میگم که خیلی کمدیه، حتما نگاه کنید. و واقعا شما میگین ای کاش این معلم هم، ای کاش، ولی این اتفاق نمیفته. حتی این معلم در ژاپن قلفه ولی تو انیمه هم قلفه و آوردن که اگر میتونستم به تمام معلم های دنیا میتونستم معرفیش کنم، ولی خب اگه این انیمه رو به معلم دینی معرفی کنم فردا پلیس هیچ FBI میاد بالای سرم میگه بیا بریم. آره دیگه. ولی خب این انیمه رو میتونم به شما پیشنهاد بدم که حتما برید نگاه کنید. خب داستان از کجا شروع میشه که واقعا چرا یه همچین آدمی که یاکوزا قبلا جزو گنگ موتورسوارا بود، سیگار میکشه، الکل میخوره، به زور موقعی که یه هفته پشت سر هم درس میخونه باز میفتن تا آنا که خیلی عجیبه. با این ساعت و هوشش چرا میخواد معلم شی؟ چون واقعی که میرفت مدرسه و معلم ها این گفتن تو هیچی نمیشی، آشغالی و اینا، به خاطر همین قول داده به خودش معلم شید تا به هیچ دانش آموزی نگی شما به در نمیخورید. عاشق شخصیت اصلی میشه، کاریزمایی که داره در اوج کمدی بودن و طنز بودن شخصیت اصلی. ما یه معلم دلسوز و فداکار رو میبینیم که برای دانش آموزش همه کار میکنه، و توقع داره دانش آموزش براش همه کار کنه، چون به شدت انیمه عالی کاره. در اوج کمدی بودن فلسفیش میکنه و کاریزمای شخصیت اصلی که از یک پشتمون چند طبقه میپره با این و جای دانش آموز نجات میده، از پشت میفته روی ماشین. همین صحنه الان داره پلی میشه و ماشین نابود میشه و اونیزاواکا هیچیش نمیشه، هیچی به معنای کلمه. و
موقعی که از دلایل اینکه چرا خودشو پرت کرده پایین از دانش آموز میپرسه، میگه خب منو اذیت میکنن. کیا؟ دخترا. اونزاکا میگه مرد، تو مردی، گوه میخوری، چرا اینجوری میکنی با خودت؟ میگه خب قویان، چیکارشون کنم؟ بعد چیکار میکنه اونزاکا؟ میره به مدیر مدرسه خبر میده. نه، میره توی یه ساختمون بودن داشتن جشن میگرفتن، 3 تا لختشون میکنه، نه لخت مادرزادا، ازشون عکس میگیره، تلفنو میده به اون پسره و اونقدر جذاب میشه این ماجرا که شما به کل شخصیت های داستان قصه میکنید و فرض کنید اینقدر غیر قابل اعتماد شخصیت هستی که میترسن دانش آموزا اینکه اونزاکا توی ولش کن، خودتون بزنید و این انیمه رو نگاه کنید. انیمه حدوداً 43 فکر کنم قسمته، ولی اونقدر براتون سریع میگذره که 10 دقیقه براتون میشه و از این ناراحت میشید که چرا تموم شد. اصلا نباید این تموم شه، میتونست 10 سال وان پیس قسمتاش زیادتر باشه و شما ببینید و همین کمدی رو ادامه میدادن. خلاصه حتما بهتون این انیمه رو پیشنهاد میکنم تا نگاه کنید. اگر یک کمی ناراحتین اینو ببینید، یک کمی خنده به لباتون میاد، لایک کنید چون خیلی به لایکاتون احتیاج دارم. اگر شد یه کامنت بذارید، حتی منفی گوش میدم و ساب کنید حتما که انیمای بیشتری انرژی بگیرم تا بهتر و با همین کیفیت و کیفیتی بهتر انیمه معرفی کنم. و دارم وی میسم که به 8 دقیقه میرسه بگم خداحافظ. هنوز نرسیده، یه چند ثانیه دیگه. خب شما رو به خدا میسپارم.